نمیخوام خیلی کلیشه‌ای صحبت کنم، ولی احتمالاً 90% شماهایی که دارید این ویدیو رو میبینید و به عنوان تریدر یا سرمایه گذار تو فارکس، تو کریپتو، چه اسپات، چه فیوچر، چه هولدر بلند مدت فعالیت میکنید، ضررهای زیادی رو تجربه کردید، پولهای زیادی رو از دست دادید و احتمالاً خیلی از شماها همین الان تو ضررید و بارها تصمیم گرفتید که جا بزنید. اگه هنوز جا نزدید و دارید این ویدیو رو میبینید و برای آموزشتون تلاش میکنید، من بهتون احترام میذارم. کاملا این تلاش شما قابل احترامه و بهتون قول میدم که یه روزی اون اهدافی که دارید تو این بازار میرسید. تو این ویدیو میخوام راجع به بزرگترین عامل تمام این ضررها صحبت کنم، به سری راهکارها بدم که برای خیلی‌ها کار کرده. برای خود من تو این سالها کار کرده، چون بابتش ضررهای سنگین دادم تا یادشون بگیرم و مرتب هی راهکارهای مختلفی رو تست کردم، تجربه کردم. برای کسایی هم که بهشون آموزش دادم کار کرده، احتمالاً برای شما هم کار خواهد کرد. روانشناسی ترید. بریم ببینیم مفهوم مهم ولی کلیشه‌ای چیه. درود به همه بچه‌های کامیونیتی سروش. من اومدم با یه ویدیو پرساز دیگه به قسمت سوم آموزش ترید از 0 تا 100 ویژه سال 2025 خوش اومدید. این قسمت راجع به روانشناسی تریده که یه مفهوم بسیار مهم و عامل تمام تصمیمات اشتباهی که ما تو بازار میگیریم. اگه دو قسمت قبلی رو ندیدید، پیشنهاد میکنم حتما وقت بذارید و با حوصله ببینید. هر قسمت 20-25 دقیقه است. با دقت و حوصله ببینید، چون هر قسمت پیش نیاز قسمت بعد از خودشه. با آماده بشید که بریم سراغ روانشناسی ترید. یادتون نره که این دوره آخرین دوره آموزشی منه. یه جوری دیگه میخوام بازنشسته بشم و راجع به ترید و بازار مالی اینا کمتر آموزش بسازم و چون یه واحد آرندی توی شرکتمون راه انداختیم و یه سرمایه گذاری کردیم که داریم راجع به تکنولوژی های جدید تحقیق میکنیم و احتمالاً سبک صحبت کردن من و محتوایی که میسازم یه ذره متفاوت میشه و راجع به تکنولوژی های نو خواهد بود. و این دوره کاملا رایگان تو شبکه‌های اجتماعی ما منتشر میشه و به یادگار اینجا میمونه و تنها هزینه که بابتش میپردازید لایک، اشتراک گذاری و کامنته. بر اساس این آمار خیلیاتون ویدیوها رو میبینید ولی یادتون میره ساب کنید که هم حمایت کرده باشید و هم وقتی ویدیو جدید میذاریم زنگوله رو بزنید که ناتیفش براتون بیاد. خب بریم سراغ روانشناسی ترید. وقتی راجع به روانشناسی ترید تو کتاب‌های مختلف، تو ویدیوهای آموزشی، تو مقالات مختلف سرچ میزنم و میخونم، معمولاً همگی اومدن به اون بعد روانی و منتالی و احساسی قضیه پرداختن، در صورتی که روانشناسی ترید خود بیزینس پلنه. این نظر شخصی منه و با تجربیات و روش هایی که تو تریدهای خودم ازش استفاده کردم نتیجه گرفتم. برای کسایی هم که این مدت و این سالها بهشون آموزش دادم کار کرده، احتمالاً برای شما هم ممکنه کار کنه. روانشناسی ترید خود بیزینس پلنه. بیزینس پلن یعنی چی؟ یعنی شما وقتی میخوای یک کسب و کاری راه بندازی، یه استارتاپی راه بندازی، باید بنویسی رو کاغذ که اینقدر پول نیاز داری، اینقدر سرمایه گذاری قرار بشه، این رقبا رو داری، پروفیت پولت اینقدره، مثلا اون وسعت بازار و اون سوددهی که میتونی بهش برسی اینقدر، این تجهیزات رو نیاز داری، نرخ بازگشت سرمایه‌ت هم مثلا بعد از 3 سال اینقدره، تو 3 سال سرمایه‌ت برمیگرده، اینقدر هم به سود میرسه. این میشه بیزینس پلن. حالا یه سری جزئیات داره. روانشناسی ترید هم به نظر من فقط بعد منتالی و احساسی و مدیریت خشم و ترس و طمع و احساسات نیست. خود بیزینس پلنه. یعنی یه چارچوبیه که تو باید توش فعالیت کنی. بعد این چارچوب رو من اومدم تو این سالها اینجوری تعریف کردم برای خودم. من یه راننده تاکسی ام که دنبال درآمد روزانه‌ام. هر تریدی که انجام میدم یه مسافره که بعد از پیاده شدنش قراره یه پول ثابتی ازش بگیرم یا به ازای اون در واقع مسیری و مسافتی که دارم طی میکنم قراره یه مبلغی ازش بگیرم. توی هر معامله قراره انقدر ریسک کنم که مثل یه راننده تاکسی توی هر مسیر یا هر کیلومتری که طی میکنه باید یه مبلغی رو بذاره برای بنزین و استهلاک و مخارجش. تو کانادا وقتی که معمولا مثلا یکی از دوستام اومده بود و خیلی ها اینجوری هن دیگه، اولین شغلی که میتونن بدون تخصص یا مهارت خاصی یا نیاز داشتن به زبان و تجربه کاری انجام بدن اوبره، مثل اسنپ. یه ماشین لیز میکنن $20,000 مثلا، میرن یه ماشین رو میخرن ولی قسطی پولشو میدن، یعنی ماه به ماه پرداخت میکنن، باش کار میکنن. حالا هم مخارجشون در میاد و هم
میتونن قسط اون ماشینه رو بدن. حرکت هوشمندانه‌ایه، چون از جیبشون قرار نیست بخورن، هزینه کنن، حداقل هزینه هاشون کاور میشه، ولی وقت خیلی زیادی میگیره. من اومدم دقیقاً همین مدل سازی رو با یه سرمایه $500 اول که $100 بعدش $500 بارها تست کردم و بعد از سالها هم اومدم برای شما چندین بار چالش گذاشتم. یعنی از $500 شروع کردم، رفتم چالش $500 معروفم دیگه، رفتم تا $5000. این باعث شده که من به یه اعتماد به نفسی تو بازار برسم و هر کسی که در واقع این آموزش رو بهش یاد دادم یا تو چالش بوده به یه اعتماد به نفسی برسه که بدون آقا واقعا میشه با سرمایه خورد تو بازار پول در آورد و رشد کرد و حتی بعداً میشه مخارج زندگیت هم داد وقتی که سرمایه بزرگتر بشه. حالا بریم مثال بزنیم. من اومدم با یه $500 شروع کردم، ریسکامو همه رو روی 1% تنظیم کردم، یعنی $5 رو هر معامله و فرق ریسک با استاپ لاس فرق داره. استاپ هم بعضی وقتا 30% بوده، بعضی وقتا 40% بوده، ریسک هم 1% بوده، چون پوزیشن سایز محاسبه می‌کردم. یعنی یه مقداری می‌بردم تو معامله که اگه اون استاپ با 30% بخوره، استاپش با 30% ضرر بخوره، من همون 5% ضرر بدم. یه فرمول کوچولو داره، توی دسکریپشن می‌نویسم براتون حتما. و کلا مفصل توی بحث قسمت مدیریت ریسک و فیوچرز و اینو بهتون درس میدم، ولی حالا الان برای اینکه بدونید می‌نویسم. پس ریسکام همه روی 1% بود و هر معامله‌ای که انجام میدادم یه رقم مشخصی میخواستم ازش سود بگیرم. معمولا 2% بود، یعنی ریسک و ریواردهای 1:2. اول که 1:1 بود دیدم نمیشه. 1:1 در خوشبینانه ترین حالت من پولم حفظ میشد، یعنی هر چقدر ضرر میدادم سود میکردم همونقدر ضرر میدادم در خوشبینانه ترین حالت، یعنی اگه وین ریت هم 50-50 بود. ولی اومدم رو معاملات 1:2 فوکوس کردم، خب یه ذره علم تکنیکالمو بالاتر بردم. اون اوایل صحبت سال 2017 یه ذره بیشتر تکنیکال کار کردم، یه ذره مثلا موقعیت‌های بهتر پیدا کردم. خلاصه روی تکنیکالم کار کردم، وین ریتمو بالاتر بردم، ریسک و ریواردهای بهتری پیدا کردم و یه ذره آروم آروم شرایط رو بهتر کردم. راجع به تکنیکال و پرایس اکشن توی ادامه همین دوره حتما بهتون آموزش میدم و یاد میگیرید و تمام این تکنیکایی که الان داریم یاد میگیریم و اونجا روی چارت حتی پیاده سازی میکنیم و معاملات واقعی باز میکنیم. ولی میخوام اینو بگم که بعد از مدتی تونستم به یه 20-30% حساب رو رشد بدم، به یه 20-30% سود برسم و اون 20% میشد $100 تقریبا، 100 خورده $. به خودم اومدم دیدم که خب من این همه تلاش کردم، این همه بالا پایین، این همه $1 $5 جمع کردم برای اینکه $100 بشه توی چند ماه، توی 3 ماه فکر میکنم. و این به کجا میخواد برسه اصلا؟ چه اتفاقی میخواد بیفته؟ این اولین اشتباهی بود که داشتم مرتکب میشدم، یعنی توقعاتم رو نمیتونستم کنترل کنم و این اشتباه رو خیلی از ما مرتکب میشیم. یه ذره تحقیق کردم، دیدم که 20% 30% یه حساب رو رشد دادن مثلا توی 2-3 ماه خیلی اتفاق خفنیه، خیلی اتفاق خوبیه، یه موفقیت هستن تو بازار مالی. آره شاید تو فیوچر شما الان توی پوزیشن 50% بگیری، ولی رو کل سرمایت بتونی این درصد رو بگیری یه ذره سخته. باید کارهای غیر متعارف کنی، باید ریسکای عجیب غریب کنی که معمولا در پایان سال منفی خواهید بود. ولی اینکه شما بخواید چیکه چیکه با ریسک 1% حساب رو رشد بدی و 20-30% برسونی خیلی اتفاق خوبیه. و من این اتفاق رو رقم زده بودم و حواسم نبود که یه بازیه، قرار نیست با $500 خرج زندگی بدم، قرار نیست با $500 ماشین بخرم، دارم بازی میکنم، دارم سعی میکنم از لحاظ روانی خودم قوی کنم. به خودم یادآوری کردم، رو کاغذ نوشتم که تو یه راننده تاکسی هستی که صبح به صبح شروع به معامله میکنه، قراره یه درصدی مشخصی رو، یه رقم مشخصی رو سود کنه، یه رقم مشخصی هم ضرر بده، تمام. دوباره ادامه دادم، توقعاتم رو کنترل کردم. ببینید بازار مالی مثل یه سفره است که هر کی به اندازه ظرفش میاد برمیداره. اگه بیشتر از ظرفت بخوای برداری، یه نهنگ میاد کل سفره رو با جاش میخوره. فرض کن یه دوربین اصلا گذاشتن، حواسشون هست که تو بیشتر از ظرفت برداری. ظرفت چیه؟ اون بالانس است، اون $500 است. پس نمیتونی کارهای غیر متعارف کنی، توازنه رو نمیتونی به هم بزنی. هر جا به هم بزنی شاید یه بار دوباره سود کنی، ولی در نهایت سر ماه یا سر سال منفی خواهی شد در خوشبینانه ترین حالت. من اینو یاد گرفتم که توقعاتم رو
کنترل کنم. و همین شد که الان مثلا مثال میزنم، الان اگر که $1000 به من بدن، اولین کاری که میکنم اینه که $1000 رو میکنم $1010، یعنی دنبال 1% سودم. ولی به یه تریدر آماتور $1000 بدن میخنده به $10 سود، میگه من با $1000 بکنم $2000 و برای همینه که موفق نمیشه. تو 1% سود یا $10 سود رو راحت میتونی به دست بیاری و این موفقیت تو رزومت و باعث میشه که ادامه بدی. ولی اگر از همون ابتدا چارچوب زندگیت این باشه که $1000 رو بخوای 2 برابر یا 3 برابر کنی، نمیتونی، کار خودتو سخت کردی، مجبوری تصمیمات عجیب غریب بگیری، مجبوری کارهای غیر متعارف کنی، ریسکای عجیب غریب کنی و معمولا 90%، بیشتر از 90% لیکوید میشن و ضرر میکنن. پس کنترل توقعات اولین چیزی بود که من یاد گرفتم. رفتم ادامه دادم، رفتم جلوتر و به جایی رسیدم که حساب شده بود 3 برابر. تقریبا 5 ماه گذشته بود، $1500 شده بود و اونجا یه اعتماد به نفس کاذبی میاد سراغت بعضی مواقع و شما اصطلاحاً تو تله خوششانسی میافتی. و وقتی داری رشد میکنی، معاملاتت معمولاً وقتی معاملات پشت هم سوده میشه، تو تله خوششانسی میافتی و یه کندل میدیدم که داره با شدت میریزه، یه لات سنگین میبردم و میگفتم اگر بشه چی میشه، به اندازه کل معاملات 2 هفته گذشتم سود میکنم. معمولا وقتی که میگی اگر بشه چی میشه، در 90% مواقع نمیشه و شما یا ضرر میکنی یا در خوشبینانه ترین حالت ممکن یر به یر بیای بیرون. معمولا افراد اینجور مواقع لیکوید میشن و من رفتم توی ضرری که کل حساب لیکوید شد. چرا؟ چون نمیدونستم باید چیکار کنم، نمیدونستم پلن خروجم چیه. من داشت نتیجه چند ماه زحمتم، 5 ماه تقریبا زحمتم جلو چشام از بین میرفت. اینجور مواقع مغز فرمان نمیده، نمیتونی تصمیم بگیری و میگی یا باید پولم برگرده یا همش بره، نمیدونی باید کجا خروج کنیم و همش رفت. به خودم یادآوری کردم که یه بازی گیم آور شدم و دوباره میخوام شروع کنم. دوباره یه $500 دیگه شروع کردم. 5 ماه زندگیم رفت، 5 ماه تلاشم رفت، ولی یه چیز خوب یاد گرفتم. اومدم بعد از تحقیقات و نوشتن اشتباهاتم و کارهایی که کردم، چون من تونسته بودم حساب 3 برابر کنم و این حداقل یه تجربه بود که بهم کمک کرد، اومدم به این نتیجه رسیدم که من باید ژورنال بنویسم. یعنی اگر من ژورنالمو نوشته بودم و میدونستم تو معامله اشتباه چقدر میخوام ضرر بدم، معامله اشتباه بود دیگه، ولی حداقل باید یه پلن خروج داشته باشم دیگه، میدونستم چقدر باید ضرر بدم، میومدم راحت بیرون، ضرر میدادم میومدم بیرون. ژورنال نوشتم. ژورنال که می‌نویسی، مثلا من اینجوری یاد گرفتم، میومدم می‌نوشتم که این هفته قبل انقدر سود کردم، این هفته انقدر میخوام سود کنم. یعنی سود هفته قبلمو مینوشتم، سودی هم که این هفته میخوام بگیرم و مینوشتم، بیشترم نه، همونقدر قانع بودم. و سود هفته گذشتم رو نصف میکردم، نصفش رو اضافه میکردم به اصل سرمایه و نصفش هم میذاشتم برای ریسکام، برای کارهای احمقانه که اینجور مواقع ممکنه انجام بدم. چون سراغ هر کسی میاد، تصمیمات هیجانی میگیری، طمع میکنی، نمیتونی طمعتو کنترل کنی و ریسکای عجیب میکنی. خب تو باید اون مواقع بدونی کجا قرار خروج کنی. من دیگه میدونستم که یه عدد دلاری در میوردم، میدونستم اگر احیانا رفتم خارج از اون استراتژی ریسک 1% معامله کردم و رفتم تو ضرر سنگین، به اندازه نصف سود هفته گذشتم ضرر میکنم. یعنی تمام ریسکامو از سود هفته های گذشتم تامین میکردم و خیلی بهم کمک کرد و اینجا دیگه طمع سراغم حتی نمیومد. اگر میومد سریعا ضررش رو جبران میکردم. چجوری؟ میدونستم کجا باید ببندم، میبستم. چون معمولا شما وقتی ضرر میکنی که یه معامله اشتباه یا خلاف روند گرفتی دیگه، سریع میبستم و میدیدم که کندلی که اصلا دیدم اشتباه بوده، روند برعکس معامله باز میکردم، اون ضرر میدادم، برعکس معامله باز میکردم و ضرر جبران میشد و بعضی وقتا تو سود میرفتم. پس وقتی که بدونی کجا با ضرر خروج کنی، پولت آزاد میشه زودتر و چشت هم باز میشه. تا وقتی که تو ضرر گیر کردی و پلن خروج هم نداری، چشات بسته است و در 90% مواقع شما لیکوید میشید. این درس دومی بود که یاد گرفتم. ژورنال نوشتم، آستانه تحملم رو به صورت دلاری نوشتم رو کاغذ و آماده بودم تا اینقدر آقا من میتونم هر هفته ضرر بدم. و آروم آروم با توجه به این که
میتونستم راحت از معاملات ضررده خروج کنم، آروم آروم هی سودام بیشتر شد و ریسکام هم یه ذره بیشتر میکردم، چون میدونستم دیگه مثلا آقا $300 این هفته دارم که من بدمش بره، ریسکامو بیشتر میکردم. اینجوری باعث میشد اشتباهاتمو بیشتر یاد بگیرم و اصلا همین باعث شد من تریدر بهتری بشم. خلاصه این مسیر رو طی کردم و تقریبا 9 ماه هم این مسیر طول کشید و حساب رو تقریبا رسوندم به 10 برابر. به خودم اومدم دیدم 1 سال خورده گذشته و من تونستم بالاخره با تمام این سختی‌ها یه حساب $500 برسونم به 10 برابر که تازه یه بارم لیکوید شده. کلی هم چند بار ضرر خورده برگشته سر نقطه اولش. وقتی که به اینجا رسیدم چند تا چیز مهم یاد گرفته بودم. 1، الان دیگه بازی نیست. یعنی الان همچنان من ریسکام همون 1% 2%، سودام همون قده، ولی چون حساب بزرگتر شده بود الان دیگه رقم‌ها به چشم میومد. یعنی میتونستم بعضی وقتا خروج بزنم، بعضی وقتا یه سری هزینه‌ها بکنم، بعضی وقتا مثلا یه سری حرکت‌ها بزنم و این خیلی برام جذاب بود و به یک اعتماد به نفسی رسیده بودم که من یه حسابو کرده بودم 10 برابر. همون باعث شد که تا سال 2022 توی سری صرافی‌ها جزء تریدرهای برتر، یعنی جزء 100 تریدر برتر مثلا یکی از صرافی‌های بزرگ دنیا بودم. والیوم معاملاتم بالای چند صد میلیون دلار بود. وقتی که میگی چند صد میلیون دلار بعضیا فکر میکنن چند صد میلیون دلار پول ساختم، نه، حجم معاملاتم چند صد میلیون دلار بود با اهرم و حجم معاملات بدون اهرم هم بالای 30-40 میلیون دلار بود که رقم خوبیه تو یه سال و کلا یه رزومه خیلی خفن ساخته بودم. پولای خوب و درشت در می آوردم و همش رو مدیون همین استراتژی راننده تاکسی هم که براتون تعریف کردم. و بعد از اینکه حسابو 10 برابر کردم، اون کاغذه رو که رو مانیتورم زده بودم تو یک راننده تاکسی هستی رو پاره کردم و نوشتم تو یک تریدر حرفه‌ای هستی. این تجربه باعث شد که من هر جایی که باشم، تو هر شرایطی که باشم، به این اعتماد به نفس برسم که اگه $500 بهم بدن شروع کنم و با $500 برم تا $5000 رو برم تا $10000 رو ترید کنم. برای همینه که میبینید توی سال 2024 همین امسال 2-3 بار چالش راه انداختم و $500 رو تا $5000 بردم. بر اساس همین تجربیات من تونستم این کارو بکنم و به همتونم شفاف نشون دادم که سودام همه ابتدا اگر ببینید توی هایلایت هم هست، اگر ببینید $10 $5 $2 $3 بعدش هی آروم آروم $200 $300 یه دفعه یه سودای $500. یعنی بازار این فرصت رو به تو میده که بتونی به اندازه ظرفت همیشه ازش برداری. این قانونیه که باید یاد بگیریم. امیدوارم که این قسمت به دردتون خورده باشه. این قسمت بیشتر تجربه شخصی خودم بود و نکاتی که یاد گرفتم و درک کردم که آقا روانشناسی فقط ریسک و نمیدونم طمع و ترس و اینا نیست. روانشناسی یک طرز فکره، یه بیزینس پلنه، یه کالچره که شما باید توی ترید کردن یادش بگیرید و اصلا ازش خارج نشید و به این فکر کنید که یه بازیه که هر بار صفر میشی فرصت اینو داری. یعنی بازار واقعا بهت فرصت میده که دوباره بتونی شروع کنی به شرط اینکه حد خودتو بدونی. امیدوارم که به دردتون خورده باشه. هر سوالی که دارید تو کامنت ها بپرسید، همه رو سعی میکنم پاسخ بدم. دمتون گرم.